ما که در جیل بودم باز شبیر کاکی بسیار زیاد خدمت کرد مرا. الان که از ما کٹا بود اردویش قد و سنداد دیگ میگه تمام ناب ختم کرد باز دیگو کسی توشم کرد هر روز در غسلخانه ورد افتا و آو گرم میشت آو میشت بریم آو گرم مشود باز نوبت میگرید بریم ما هر روز غسل میکردم. خلاصه اردو مرا بقد میمان علی در زندان نگاه کرده بود. یک چند روز که در زندان تیر کردم باز از طرف HSF بیان آمد که رضا وکیل کو رها کرو. اموتر بیان آیا دیگه شما خبر دارین ورنه قنجقیش لکم شد اگر نیش باز از بعد خب یک تهدید دیگه یک دمکیه دیگه. او زمانی رقم بود که بارشالله هم لگیده بود، حکومت نظامی بود. حکومت نمیخواست که آزرگو که بسیار بدقار مردم بود، بسیار جنگره مردم بود، اینا هم از گو طرف قار کنه خشیم کنه دیگه. بیان HSF را حکومت بسیار محکم نوٹس گرفت و یگو دنا آزره را امی اخیانگل نایب گورنر یا معاون والی نظامی اینا اولا برش گفتم ای براری جنرال امیت گل بود. ای یگو آزره را سابقه فوجیه را توش کرد که امی بچه که دبارش بیان هم ده امیر بابیش پایلو پیش من مزه. وہ سابقه فوجی آزره بود اگر یاد من نمانده که خدا بیامرزه سبودار حسین علی بود، هر کس بود. یا ما داتی هم در سوناری مارکیٹ دکان داشت، سوناری مارکیٹ برده که بیان توری برگیدر صاحب کوی منه. خب فوجی ها یک دیگه خوش داره دیگه هرچی باشه. آتی هم ایران بود که صبر کوی برگیدر مر بری چی کوی که در رفت آمونجی گفتی خوش که رسیدم یک برگیدر بود. ما لانس نایک من دادم در فوج یه سلوت کردم ای گفت فوجی ماکتمان. گفتم او رضا وکیل بچه استویه و بیم مگه ماکتمان بچه از مایه. گفتم او یکو یک ماوری زمانت کو دم یک بانه جور کو یک ماوری زمانت کو ماموری لکن برکو بور از جیل بور کو. باز بابی هم ساده دیگه زید کده بود که نه ما یک ماه زمانت نه ما دکان مورم یکی بورم بزی بس هم نگو همی در کارم نما چیکار کنم. خلاصه وار چی گفته داتی هم قبول نکرد اگر به زمانه دیلا منی لکو. اون آتی از من فوجی دماغ داشت دیگه آزرگی دماغ هم قنجقیش بود شخ دیگه آزرگو نه گینا زمان آزر بسیار شخ بود. خلاصه او مگه یار یگو بانه جور کو هم بچه رو برکو 24 ساعت زمانت بدیم. بابی هم باز مگه ما 24 ساعت هم زمانت نمیدیم. بازی مگه عمرت که تا تور خانه مگری تا مردم من دنیشیش مایه چای مای مخرا شاو خاونی صبح 24 ساعت میشه دیگه. از او پاس تیگو کار کردم زمان دستو خلاص. اون در جیل یک لیتر آمدک امور ما دستخط کردم مرو برشلم خدا رحمت کنه. آتیم بودک بسیار قارم بود سر ما گپ نمیزد خدمه. از این جماعت بخانه خب تمام کس خبر شد که ما آزاد شدم. خب اسب معمول مردم مایا دیگه مدنشی مگر از بس که احساساتی بودم جوان تمام شما ترا جینتو یا دیونه از عقل کار نمیگره، از احساسات از جذبات کار میگره. گفتم که طرف ایران برم بابی ما قارشمات و بچه ما توالی تو در ایران اونجی جنگه جنجالا و آویلایه تو دیونه یه چیز بلایی. خلاصه مرا بابی ما نیشت ایران این جنجال منجال شد. آقای خمینی در فرانس بود یک خیمه زده بود منی از خیمه میشیشت تمام روز خبرایش در BBC تمام دنیا میچل دیگه. گرم ترین داغ ترین خبر خمینی و انقلاب ایران بود دیگه. تمام روز مظاهره بود، آدم کشتو بود، گیرا و جلا بود در ایران دیگه. این خبرها مردم بسیار در شوق گوش میکرد. آخر چی خمینی پرواز کرد آمد در ایران. بسیار جذباتی مناظر بود. مردم در ویلیامز موتر که خمینی هم دا بود از جاز تا شد در رودا میمد مردم ها روی کی بله شیشهش بله ویند اسکرین چی بله شیشه روی بری موتر روی کی خواو کدد که اگر گولی مولی فایر شنو دزی نلگا دزمو بی لگا. امروز که شهنشاه فرار کرد امروز بس از وقت خمینی تا شد یاد منی امروز تا آمد یا صبحش آمد. امروز صبح تا شاو را مغزلی گوش وای من آمدم. تلویزیون ایران امور اشتا بود و یک
کلان خبر شاید که شما یک گروهشون خبر نداشته برای انقلاب چون که مجاهدین خلق از بسیار گاه تیاری کرده بود. خب مدلل پیش مبردی را، خب آگاهانه پیش مبرد، ملایو هم بود. خلاصه تمام ایران بال شده بود. مجاهدین خلق چی کار میکرد؟ مجاهدین خلق که است مردم را شناختای خوره ده ایرفورس برتی میکرد، ده نیروی هوایی تمام شناختای خوره سالها ده نیروی هوایی برتی کرد، برد شامل کرد. فایده از چی شد؟ وقتی که فوج بغاوت میکرد، میخواست بغاوت کنه یا میخواست مردم را بزنه، نیروی هوایی یا که ایرفورس از او فورا حمایت از انقلاب از خمینی را اعلان کرد. وقتی که این تر شد دیگه فوج خورده نتونست. فوج گفت اگر ما یگو کار کردی باز از بال ایرفورس که است نیروی هوایی بلیز ما بمباری منه دیگه. ای که است در فیور انقلاب بود و ایرفورس ایران که است بسیار مضبوط پس انقلاب است بود. خب اگر چه کشتار قدر شد، مال و مال هم قدر در خورد، بسیار قدر تاوانه هم رسید، لیکن خمینی که آمد خلاصه همین رقم شد که انقلاب پیروز شد. خلاصه از بعد حالات دوباره نرمال شد، مردم هم استی آرام شد. از بعد خب جشن انقلاب به دور کویتا خدا بیامرزه آقای فاضل تیمنبار نشاری بود، سعید بود. ای که است ملای بسیار هوشیار بودی، تشکیل انقلاب را حمایت میکرد و ای که است اعلان جشن کرد. امی دروازه جامع امامیه که حال هست ای قد سریع بود، بالم یک دروازه بود، ساردوش دروازه سریعی بود. ایشی که است قلفشی گم شده بود، زنگ زده بود کرده، چاپیش گم شده بود، قلف بود. همینجی یک بینر زده جشن گرفت، بس کیک میک کٹ کرد، بس مار کوی کرد که بچه تو خو هیروی ازی بودی بیا اینجی در جشن شرکت کو، کیک میک کٹ کو. بس ما که مادم تصادفی ندیگه اینجی که مادم دیدم بلیک کرسیا و نموریش سفیدار ششته. اونمنا که مگفت که رضا وکیلم کمونیستا، خمینی هم کمونیستا، ای از ایران 11 میلیون که 12 میلیون تومان از خمینی آورده دیگه. از تمام پیش هم شده بود دبلی کرسی. ما آقای فاضل گفتم این آقای فاضل نرسل کو اینا روز مخالفت میکرد. حال چطور هم داد جشن انقلاب از تمام پیش شده. خلاصه آقای فاضل کو ملا بود دیگه، ماحول رو برابر کرد، جشن مشن گرفت، کیک میک کٹ شد. انقلاب کامیاب شد. انقلاب که کامیاب شد خب دیگه بس هم ما خب پرز داریم که کئی طرف ایران برو. حالات بالکل نارمال شد. بس حالی سفارت مفارت بنده، ویزا میزنیه، مردم که مور مای معلوم داره، نه پاسپورت نه دیگه، تمام دنیا مور مای درو. स्टाफ तमाम नवम दा कोना गईबा कस पासपोर्ट नम फामा वीजा नम फामा मोर जरूर याद ना तरा कुल एक चीज नहीं है दिगा ما همزی جی مت کردم رفتم کونا پاسپورت زمان شاه که رفته بودم در 1975 سال 54 هم ترا بود 1354 1975 امیر گرفتم قد خو رفتم درا در تفتان که رسیدم اوتالی قنبر اینجی معلوم شد که خو یر گفتم ما مور میران ای قدر بود بابا حالات صحیح نیست چی منی خود جوان آدم کهی گابی کسا گوش منا نه گابی کٹر گوش نه خود چی عقل داره زید بود دیگه از کویتا هم دوم تا تفتان آلی از تفتان چطور واپس برم گفتم نه تو خدی گوکس مرا رایی کو قضا باشه و خانه پدر از آباد ریش سفید بود از دوستایی پدر ما بود دوستایی آتیما ای گفت صبر کو بسیار آسان طور ماره اینوش کو ورخطا نشته منچ نارمال مره داده در او روزا چون که انقلاب هم بود در ایران یک بلوک چیزا کم بود خصوصا موبایل گاڑی موبایل موتر در ایران بالکل پیدا نمیشه دیگه قنبر خود چی ماشاءالله موبایل خوب سودا میکرد دیگه موبایل خریده دیشتد یکو که سماعت گفت آقا روغن موتور از کجا پیدا میشه روغن ماشین وی گفت ما دروم خوب قدر موبایل بود امیر بال کرد موبایل داد یک شرط تو رو میدم قیمت چم از بازار دیم تایمونی
de یک شرط تور میدم یک آدم درو میره ببر د قراری تا زیدان برسن اردوش قیمت ما چی تایی کد خلاصا پیسه میسی خود گرفت گاڑی را پور موبایل کد ټویټا بود بس پشتی واز بود امیر پور موبایل کد بس مرد سیٹ شن قدزی بے کرایه نرا هر کس کی پرسان کد بابا اینا مرا اینه خص موبایل دادی از انقلاب خوش انقلاب را خوش درنده میخوای بوره پیش خلاصا تمام جای راه صاف بود مرا یشت از خاطر موبایل از زیدانم مزمیتر چونکه چیز نبود دیگه وقت زیاد فهمیده کس نبود مسائل پاسپورت ایمیگریشن خود اگر بس ششتم رفتم درا پس سیول وردی مردما کلاشنکوف د پایش یک پایش چپلی سوز دیگه پایش چپلی سرخ زیاد لغړیا بود لهجه شم بسیار بدتمیز والا لهجه بود او قتل خم بود تمام شي پاسپورت خو نشو دادم زدم پاسپورت ویزا رو پیدا کرد گفتی خو پاسپورت شاهی گفتم پاسپورت شاهی نیه پاسپورت از پاکستانه ما در زمان شاه ویزا گرفتم دیگه وقت باز انقلاب شروع شد نمادم نالمدم اون شی از دروغ گفتم دیگه خو اونا نمیفهمید که ایران هم دا واپس رفته دخولی خورده خروجی خورده خلاصه قدزی که بعد تیر شدم رفتم سیدا تهران مشتر خادم که است دایگو درجه خانه کار میکرد رفتم پیش ازو قدزو نقل کردم که بابا ما خیلی انقلاب را انتخابش دارم امدوم دیگه ای باز مر نشودت که در پارک دانشجو و پیش تهران یونیورسیتی اونجا همیشه بحث و مباحثه میشه مخالفه و موافقه انقلاب من کل خو بحث منه بس ما رفتم پیش تهران یونیورسیتی دیگه دخترو بچهای جوان یکشی انقلاب را حمایت میکرد یکشی اسلامی بود یکشی کمونیست بود یکشی ماویست بود دمنه کمونیستا رقم نظریات بود خب بالکل آزادانه بحث بود و ما دا قول برفتم در پیش از اینا استام شدم گوش میکردم از اینا یاد میگرفتم که ویش چی دلیل میده ایش چی دلیل میده بس پارک دانشجو هم همیتر بود اونجا ما رفتم استودنت پارک اونجا ما رفتم جوانا تمام بحث میکرد البته ایرانی ها بسیار تیزن ماضی پیشو رقم ایرانی ها ندیدم گاه که جنگ مانگ مشوده ایرانی ها تو تام کد آقا سلوات بفرست بقید هندوستانی پاکستانی لی که نمگ آپ که مار که دیکھ دیگه جنگ منگم مشود من کل زنا مشت کریم شد لغت کریم شد باز سپاهی پاسدار د سیول وردی میمات وقتی که میتی دادمایش د بیست در روز ور نمشه بزاوی فرین بود دخترور چیر مکد دیست میزد دخترور د غلط جایشی سر از دی جنگ که مشود بس گاڑی های سپاهی پاسدار اون جاگه تیار بود اونا میمد دوائی فرین مکد دادمایخ د گاڑی شنده بال کدم برد دیگه از اینجی خوب قدر بحث مباحثه را در پارک دانشجو در تهران یونیورسیتی سیل کردم از اینا بسیار کلو گواه شنیدم بیخی زیاد حزب طوفان بود حزب رنجبر بود در پیش مسجد آزاد شده بود روز نماز جمعه کتابای کمونیستا سودا شدی ره پالیسی بود اینا رشتت که فول آزاد بشن یک دفعه تمام از نشناختش نکه کی کمونیستا و اینا پسان مجاهدین خلق رم بلیشی الزام کمونیست ورم تارمار کرد دیگه از اونجا باز رفتم مرشد که رفتم اونجا شنیدم که بایی اینجا خو علما مخالفت منه درو مجتهدین تمام مخالفت منه اینا یک واویلار شروع کده یک تحریک شروع کده یا یک تبلیغ شروع کده که ما حکومت ولایت فقیه جوړ منی بلیزی بسیار زیاد اختلاف بود مجتهدین گبایش د برملا د بروم مات که بایی من شیعه درو نو فرقه جوړ مشای ولایت فقیه که است یخو صرف 12 امام حق داره که ولی فقیه جوړ شونه دیگه کس جوړ شده نمیتونه شرط ازی یک که باید رهبری ولایت فقیه باید معصوم باشه و معصوم کس نمانده غیری 14 دنه معصوم مو داره که حالی تمام رفته از دنیا یک دنه امام زمان که زنده یا او خو درک نداره او خو حاضر نمیشه لحاظا ای حکومت کستا ای ناجایزه خود سر ازی بیس مباحثه ده منی تهران مشهد حکوم مقدر بود بین علما مجتهدین دیگه ما آمدم باز اینجی که است بسیار در شوق بودم حرم که می آمدم یک طرف حرم ترکا سینه می زدک اونا نعره می زد که درود بر شریعت مداری بازی طرف که است فارسا سینه می زد حالانکه خمینی فارس نبود و هندی بود دیگه ای طرف اینا در نام خمینی شعار می داد فارسا که درود بر خمینی دیگه ما امتر گاش اندادم که این نخون خرین تر کدی وزنا جنگ ما دیگه قول بشیشتم توخم قدم سنه زی اردو ناخونا جنگ میدادم کش که می اردو
मिनकल को जंग करना जवानी बुद्धेगा बस बेखी माँ वो जमान के तरफदारी सख्त तरफदारी खुमैनी वो तरफदारी फारसा हो तो माँ अब्जू प्रोपेगेंडा रानिया की तुर्कार खिलाफ शिबत बद गबाम लतीफार तमाम बिली तुर्का जोर कदम माँ तुर्काई बेचारा गोर हम तर ख्याल मुकदम देगा माँ मुख्तमिना देगा होलन खरन देगा बस आयतुल्ला सैयद काजिम शरीयत मदार ज़्याद बयान इसमें मत खिलाफ वलायत फ़क़ीह मज़ी ऐलान कर कि माँ या करता अमी दबारे वलायत फ़क़ीह व दबारे आइंदे हुकूमत इस्लामी दबारे खुद खुमैनी माँ से शाव मायूम दा हरम तकरीर तमाम गबार बराय शुमाज़े में इमाम ने कहा इंतज़ार बदन के हम तारीख़ बाया कि सैयद काजिम शरीयत मदारी दबारे इनकलाब दबारे खुमैनी दबारे तर्ज़ हुकूमत इस्लामी कि चिरंगा हुकूमत इस्लामी जोशना वही कि मुफ्ती वलायत फ़क़ीह अब नौ फ़िरक़ा दबन शेद वाज द इमामिया को दस्यार द शौक बदम कि गबार गोश करम दीगा किस्त बाज तकरीर आयतुल्ला शरीयत मदार बस बराय शुमा कर